علیکم بزرگوار، بفرما. خط مخالفین. آقای اللهیاری جان بفرمایید. میخوام آقای اللهیاری قبل از همه چی خواهش ازتون دارم که بذاری حرفام تموم شه بعد کنید. خب شما یک موضوع صحبت کنین، موضوع را عوض نکنید و حرف عاقلانه بزنید. بفرمایید. باشه جناب آقای اللهیاری، شما که میگویید حضرت عمر آدم بدی بوده، تهمت‌های بیجا که به یکی از بهترین آقایان اسلام میزنید. زدم. کدام که حرف را من زدم که از کتاب شما من ثابت نکردم؟ بفرمایید. همون حرفی را که من درباره عمر گفتم که کتاب شما را نشان ندادم بگو. میگه تهمت بیجا من زدم. خب همون یک کلمه من مثلا گفتم عمر فلان کار را کرده که این را نکرده و من از کتاب شما نشان ندادم. بفرمایید کدام فقره است؟ شما گفتی که عمر شرابخواره. اگر ثابت کردم از کتاب شما که عمر شراب خورده، بعد چی میگی؟ الان بیار. الان برات میارم که عمر شراب خورده. این چه حرفیه؟ دوستان عزیز بیننده، عجب حرفی. عمر بن الخطاب شراب میخورد یا نمیخورد؟ دوستان عزیز بیننده، و روایتش هم من همین چند وقت پیش از کتب خود جماعت عمریه به سند صحیح ثابت کردن. خدمت شما عرض کنم که بله دوستان عزیز ببینید، این کتاب احکام القرآن للجصاص، احکام القرآن نوشته ابوبکر جصاص حنفی، جزء رابع، طبع بیروت، در سال 1412 چاپ شده. دوستان عزیز بیننده، در این کتاب صفحه 126 وروى إسرائيل عن أبي إسحاق عن الشعبي عن سعيد وعلقمة أن أعرابيا شرب من شراب عمر فجلده عمر الحد، فقال الأعرابي إنما شربت من شرابك، فدعا عمر شرابه فكسره بالماء ثم شرب منه، وقال من رابه من شرابه شيء فليكسره بالماء. ورواه إبراهيم النخعي عن عمران نحوه وقال إنه شرب منه بعدما ضرب الأعرابي. دوستان عزیز بیننده، این روایت با سند صحیحه و این جصاص، حالا وقت نیست من اثبات سند را برای شما بکنم. اگر یکی از علمای عمریه نگاه میکند این برنامه را، خوب ملاحظه بکند. اگر یک اشکالی در این سند یافت به من زنگ بزند، من جوابش را میدهم. خوب ملاحظه بکنید دوستان عزیز بیننده. اسرائیل از رجال بخاری و مسلم، از ابی اسحاق رجال بخاری و مسلم. خدمت شما عرض بکنم که از شعبی روایت میکنه، از سعید، و سعیدی سعید ابن زید ابن عمرو ابن نفیل هست، ابن عم از اولاد عم عمر هست. و علقمه ابن قیس ابن عبدالله ابن مالک نخعی از رجال بخاری و مسلم هست. و این سعید هم که اینجا هست، سعید ابن زید ابن نفیل، این دوستان عزیز از عشره مبشره هست نزد جماعت عمریه. این دو تا روایت کردن. چه روایت کردن دوستان؟ ان اعرابیا شرب من شراب عمر، یک اعرابی، یک عرب بادیه‌نشین از شراب عمر خورد. از شراب عمر خورد. خب این شراب آیا خمر بود؟ چون شراب در زبان عربی هم میتواند به خمر بگوید، یعنی مشروب، یعنی مسکر، یا هم میشود شربت، نوشیدنی باشد. خب از کدامش بوده؟ ان اعرابیا شرب من شراب عمر فجلده عمر، پس عمر او را چیکار کرد؟ عمر او را بر او حد جاری کرد. خب این خیلی واضحه. اعرابی آمده از خود شراب عمر خورده، عمر بر او حد جاری کرده. فقال الاعرابی انما شربت من شرابک، اعرابی به عمر گفت من ملعون، من از شراب خودت خوردم.
آخر اگر این حد دارد، خب من تو خلیفه ای، تو میگه من جانشین پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم هستم، از شراب خودتو خوردم. فدعا عمر شرابه فکسره بالماء ثم شرب منه. پس عمر گفت که همون شراب مرا بیارید که از اون این خورده. اون شراب رو براش آوردن، یک مقدار آب باش قاطی کرد، خودش هم از اون خورد. خب ملعون، بله این خیلی واضح و روشنه که عمر اصلا خودش از خود شراب داشت و شرابش هم مسکر بود و یک کسی از شراب او خود عمر خورده، عمر بر او حد جاری کرده و بعد خودش از باقی ماندهش هم خودش عمر خورده. سبحان الله، سبحان الله. خود عمر از شراب عمر خورده، عمر بر اون اعرابی حد جاری کرده، بعد از این که از او حد جاری کرده از اون باقی ماندهش خودش عمرم نشسته با آب قاطی کرده، خود عمرم خورده. سبحان الله. اگر این صریحه دیگر که عمر شراب خور بود ملعون، و در زمان حکومتش بود. عمر در اون زمانی که حد جاری میکرد خلیفه بود و حاکم بود. این حاکم مسلمین و خلیفه مسلمین، بله خودش یک انسان مشروب خوار. حالا روشن شد، حالا شما در بین علمایتان یک مرد پیدا بکنید که این روایت را بگید که این روایت اشکالی دارد یا ضعفی دارد، و امثال این روایت خیلی زیاده. بله بعد میگه که عمر شراب نخورده، شما الدایاری بر او تهمت زدید. شما مرد بشو جماعت عمری، یک فقره پیدا بکن از کلمات من درباره عمر گفتم، مثلا فلان حرف را گفتم، این دروغه، از کتابهای خود شما من ثابت نکردم، شما به من بگو، اون وقت حرفت درست، اون وقت حرفت درسته، الدایاری تهمت زده. اما وقتی که در خود کتابهای شما به سند صحیح موجود، جماعت عمریه کجا عقلتان کو؟ خوب گول خوردین، خوب گول زدن شما را.